سلام، به کانال آشپزشو خوش اومدید. امروز میخوایم با هم سوسیس بندری درست بکنیم. ابتدا پیازهای پوست کنده و شسته رو خورد میکنیم. بعد از خورد کردن پیازها رو داخل تابه میریزیم. بعد به اون کمی روغن اضافه کرده روی حرارت قرار میدیم، کمی تفتشون میدیم. سپس به اون ادویه هایی که در کپشن نوشتم رو اضافه میکنیم. هم میزنیم و 2 قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی به اون اضافه میکنیم. مواد رو هم میزنیم تا عطر ادویه ها در بیاد و خامی رب گرفته بشه. بعد نصف لیوان آب اضافه میکنیم و برای طعم بهتر اون مقداری آب لیمو داخل غذا میریزیم. سوسیس هایی رو که از قبل پوستش رو گرفتیم به صورت حلقه‌ای خورد میکنیم، داخل تابه میریزیم، مقداری روغن به اون اضافه میکنیم. روی حرارت قرار میدیم و کمی سرخ میکنیم. هم میزنیم تا 2 طرفش یکسان سرخ بشه. بعد از سرخ شدن سوسیس ها رو به سسی که از قبل تهیه کردیم اضافه میکنیم. هم میزنیم و روی شعله پایین قرار میدیم تا سس غلیظ شده و به روغن بیفته. میتونید این غذای خوشمزه رو درست بکنید و نوش جان بکنید. اگر ویدیوی ما رو دوست داشتید سابسکرایب بکنید، لایک و کامنت فراموش نشه. خدا نگهدار.